سلام خدمت همه دوستان، امیدوارم حال همتون خوب باشه. صدای من چطور امیر جان؟ نسبتا خوبه. سلام جانم؟ خوبه. خب شاهین جان، لیلی جانم اومدن. سلام به همه دوستان. من میخواستم در دو جلسه یک خیلی کوتاه درباره خودآگاهی و ناخودآگاهی صحبت کنم. از منظر در واقع، اگه بخوام پیش از اینکه ما توی بحثمون پیش اومده که گفتیم مثلا شعر یه طیفه، یک طرفش دل، یک طرفش در واقع عقل، یک طرفش صنعت و یک طرفش احساس، و این در واقع دو سر این طیف میشه خودآگاهی و ناخودآگاهی، اونچه که ما در واقع با آگاهی از پیش، در واقع با برنامه از پیش تعیین شده و آگاهانه انجام بدیم توی کاری، توی متن، و یک اتفاقاتی که خود به خود میفتن و خارج از در واقع توان و تصمیم گیری ما. برای این روشن شدن این بحث مجبوریم اول خودآگاهی رو تعریف کنیم. یکی از در واقع پیچیده‌ترین مفاهیمی که در علم باهاش در واقع رو طرف هستیم این مبحث کانشسنس یا خودآگاهیه. در این در واقع به دلیل اینکه ما همه چیز رو توی علم به شیوه در واقع به عنوان سوژه می‌بینیم و این تنها موضوعیه که برای دیدنش نیازمند خودش هستیم، یعنی نمیتونیم ناخودآگاهانه یک موضوعی رو بررسی کنیم، و چون خودآگاهی همیشه در بررسی موضوع خودآگاهی دخالت داره، برای همین تعریف کردنش و در واقع تعریف علمیش خیلی دشواره. جدیدترین در واقع نگاه اینه که ما به شکل طیف ببینیم خودآگاهی رو. یک باکتری رو تصور کنیم که خیلی یه دی ان ای خیلی ساده داره، یه قشای سلولی و توی محیط آب مثلا شناوره. وقتی غذا هست غذا مصرف میکنه، مواد زائد دفع میکنه و همونجا باقی میمونه. حالا فرض کنیم که این باکتری یک در واقع یک نیروی پیشبر داره، یک نیروی پیشراننده، مثلا اسپرم مثلا مرد ها. نمونهاش توی دنیای میکروبیولوژی خیلی زیاده، باکتریایی که میتونن حرکت کنن. ولی خب این حرکت کورکورانه است، از یک سمتی حرکت میکنن به یک سمتی کاملا اتفاقی. هر وقت رسیدن به جایی که غذا بیشتر بود توقف میکنن، غذا دریافت میکنن، و وقت غذا کم بود دوباره شروع میکنن به حرکت. مرحله بعدی اینه که تشخیص بدیم به کدوم طرف میریم. یه موجود پرسلولی خیلی ساده رو تصور کنیم که یه سری برخی از سلول‌های روی سطح پوستش حساس شدن به نور و میتونه جهت نور رو در واقع تشخیص بده، مثل سیانوباکتری ها که در واقع جد بزرگ همه گیاهان و هر اونچه که سبزه، جلبک ها و غیره هستن، و برای فتوسنتز نیازمندی بودن که ببینن نور کدوم طرفه. حالا برای تشخیصش فقط ابزار حسی لازم نیست، یک ابزاری هم لازمه برای تحلیل اطلاعات داده های وارد شده از این ابزار حسی، از این چشم، حالا چشم بدوی. اینجاست که مغز در واقع شکل میگیره. حالا موجود دنبال یک موجود دیگه میره که بخورتش، یا از دست یک موجودی فرار میکنه چون میبینتش، و یا بوش میکنه یا سیگنال الکتریکیشو دریافت میکنه و مغزش بهش میگه که باید به این سمت حرکت کنی، باید به اون سمت حرکت کنیم. یه همچین موجودی در واقع این رپرزنتیشن، این بازنمایی جهان پیرامون رو توی ذهن خودش نداره. به همین دلیل ما وقتی حتی نوزاد آدم وقتی به دنیا میاد ما میگیم object permanence نداره، یعنی هنوز نمیتونه برای همینه که وقتی دستمون رو میگیم جل چشش فکر میکنه که دنیا ناپدید شده. این درک و تصور نداره که وقتی ما نمیبینیم چیزی رو به این معنی نیست که اون وجود نداره. این توی در واقع پرندگان، حتی تو جوجه های مرغ، از لحظه تولد وجود داره این توانایی. خیلی از موجودات میتونن در واقع درک کنن که
الان اگه غذا رو نمیبینن، اگه شکار رو نمیبینن، اگه خطر رو نمیبینن، به این معنی نیست که خطر یا غذا دیگه ناپدید شده، فقط هستش، فقط الان در دید ما نیست، در حوزه‌ای که دستگاه حسی ما بتونن در واقع دربارش اطلاعات کسب کنن نیست. این در واقع میشه گفت همه این مسیر رو میشه گفت قدم‌های به شکل کلی، قدم‌های اساسی حرکت به سمت خودآگاهی. حالا برسیم به یه موجودی که میتونه نه تنها یه تصویر ذهنی از جهان پیرامون خودش داره که نسبت به خودش آگاهه. ما توی حیوانات هم داریم، مثلا سنجاب ها غذاشون دونه هایی رو که در واقع جمع میکنن توی فصل تابستون و بهار دفع میکنن که زمستون بتونن برن سراغش، و این کار رو بارها انجام میدن. مثلا این قرار 10 جا غذا قایم کنن، 50 جا رو حفر میکنن، برای اینکه میدونن سنجاب های دیگه هم حضور دارن که میبینن اینا رو، یعنی هم از وجود خودشون آگاهن، هم از وجود سنجاب های دیگه، موجودات دیگری که گرسنن و ممکنه بیان سر وقت غذاشون. تو پرندگان هم همینطوریه. حالا مرحله آخرش اینه که من و شما که میتونیم نه تنها این درک رو داریم که هستیم، که خودآگاهیم، نه تنها این در واقع با این بازنمایی رو از جهان پیرامون توی ذهن خودمون داریم با علائم و نشانه ها و زبان و غیره، که در واقع درباره این دلیل این بودنمون، درباره چیستی و چرایی هستیمون هم میتونیم در واقع فکر کنیم. همه اینو میگیم در واقع خودآگاهی، توی در واقع به شکل نسبی و توی طیف. حالا ناخودآگاهی اون بخش، ما همه مغزمون رو نمیتونیم صرف در واقع خودآگاهی کنیم. یک عالم از فعالیت‌های زیستی دیگه، حافظه‌مون، حجم اطلاعاتی که وارد چشم و گوش و پوست و دماغ از راه در واقع ابزارهای حسیمون از محیط اطراف دریافت می‌کنیم، اینقدر زیاده که قرار باشه همه‌ش رو شبانه روز پروسس کنیم و همه‌ش رو به خاطر بسپاریم، در واقع توانایی زیستیمون رو از دست میدیم. به همین دلیل خیلی وقتا ما روی اتوپایلوتیم، نه فقط وقتی که خوابیم، وقتی که بیداریم، وقتی طبق عادت کاری رو انجام میدیم. این یک بخششه، بخش در واقع اساسی و کلیشه. یه بخش دیگه اش بخش رؤیا و در واقع تخیله، که ما تو هنر بیشتر از همه باش سر و کار داریم. اونجاست که ما در واقع برگردیم به اون مانیفست سورالیستا که میگن زیبایی میتونه حاصل برخورد یک دوچرخه و یک چتر باشه روی یک میز جراحی، به دلیل اینکه خب اسب پرنده رو که ما مثلا توی میتولوژی توی اسطوره ها داریم ترکیب اسب سفید با بالهای قوه. هر اون چه که ما طبق تخیل میکنیم پیدا کردن نسبت نادیده بین پدیده هایی که با هم نسبت چندانی ندارن در ظاهر. و کار ما توی شعر، توی زبان هم همینطوریه. ما باید به دنبال در واقع زوایای دید و نکاتی بگردیم که ظاهراً به هم بی ارتباطن. کشف اون ارتباط رو در واقع میشه گفت، اغلب اوقات میشه اسمش گذاشت شاعرانگی. نگاهی به جهان، اغلب چیزهایی که دور و بر ما هستن رو من اغلب به دوستان توصیه کردم که درباره مطالب روزمره بنویسن، درباره اتوبوس و کفش و عینک و هیچ فرقی نمی‌کنه، چیزهایی که دور و برمونه، پدیده‌های در واقع عینی. دلیلش اینه که اغلب چیزهایی که ما نمی‌بینیم به دلیل اینه که خیلی جلوی چشم بمونن. ما غافل میشیم از دیدن چیزهایی که دور و برمونن به خاطر اینکه مغزمون روی اتوپایلوت کار می‌کنه و به شکل ناخودآگاه اونچه که پیرامونمون رو ندیده میگیریم، در حالی که کشف و شهود اتفاقا توی اونا خیلی بیشتر اتفاق میفته و اگه اتفاق بیفته خیلی عمیق‌تر از در واقع فکر کردن به مفاهیم عینیه. چون درباره مفاهیم عینی وقتی صحبت میکنیم وارد حیطه فلسفه میشیم، اونجاست که ما در واقع به تفکر و مفاهیم ذهنی میپردازیم و به این که هر پدیده چه معنی داره و این پدیده ها با هم چه ارتباطی دارن و چه نتایجی میشه از هر در واقع پیش فرضی گرفت. در حالی که توی ادبیات اگر هم قراره به مفاهیم ذهنی اشاره کنیم، به عدالت اشاره کنیم، به شجاعت، به عشق، به هر چی، بهترین کار اینه که این کار رو از یک زاویه انجام بدیم که حداقل فیلسوف این کار انجام نداده باشه. به جای اینکه بشینیم عشق رو تعریف کنیم یا عدالت رو تعریف کنیم یا بی‌عدالتی رو یا شجاعت رو یا هر مفهوم ذهنی دیگه ای رو، بهتره یک تصویری خلق کنیم از پدیده‌های عینی اطرافمون که اون
مفهوم رو در واقع بازتاب میدن. تأثیرش توی ذهن مخاطب خیلی بیشتره، بیشتر به یاد میمونه و عمیق‌تر و ماندگارتره. روی اون طیفی که من اشاره کردم، هیچ کدوم از دو طرف در واقع ایدئال نیستند. ما مثلا حتی به سمت خیام هم که میریم، که مثلا یه جورایی شعرش خیلی به سمت فلسفه و صنعت رفته، باز هم توی شعرش ما شاعرانگی و در واقع احساس رو میبینیم. و وقتی هم به سمت شمس میریم، به سمت اون سمت طیف میریم، به سمت احساس خالی میریم، دوری از در واقع صنعت، باز به کارهایی میرسیم که با وجود اینکه بعضی وقتا حتی سطر رو خالی میذاره، فعلاتون فعلاتون فعلاتون، یا تن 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 پر میکنه مصرعها رو، به خاطر اینکه چیزی به ذهنش نرسیده تو اون لحظه، اینقدر بداهه است کارها. با این حال ما اونجا هم با یک نسبتی از هنر، صنعت، از اونچه که ما ادبی نوشتن، ادبیت مینامیم روبرویم. اونجا هم ما ترکیب هر دو رو میبینیم، فقط نسبتشون با هم فرق میکنه. بهترین کار اینه که ما جای خودمون رو روی این محور در واقع یک جایی پیدا کنیم اون وسط. حالا یک کسی بیشتر به فرمالیسم علاقه داره، به نشون دادن تکنیک های مختلف علاقه داره و غیره، به چطور نوشتن، یه مقدار متمایل میشه به سمت صنعت. و اون که به در واقع به چه نوشتن و به احساس بیشتر در واقع تمایل داره، نزدیک میشه به سمت ناخودآگاه و احساس. امیدوارم طولانی نشده باشه. ممنونم ازتون. من جان خسته نباشی، وقت بخیر میگم به همه عزیزان. بریم سراغ شعرخوانی هومن عزیز. زحمت بکش که این مدیراتورها رو زحمت بکش که ما بتونیم بچه ها اضافه بکنیم و کم کم شروع کنیم. هندس نمیدونم، تو من نمیدونم باز هندس یا نه. هومن جان صدامو داشتی؟ بله همیزم، بله چشمانم اضافه میکنم. خب من عرض ادب و احترام دارم خدمت همه عزیزان، خصوصا خدمت شاهین نجفی بزرگوار، خانم بازرگان و هومن عزیزی و سامان. طبق رسم انجمن شاعران زنده، دوستانی که هندریکس میکنن و میخوان بیان برای شعرخوانی، لطف کنن اشعارشون رو در بایو بذارن که دوستان به اشعار دسترسی داشته باشن و بتونن متن رو بخونن و در موردش صحبت کنن. با محجوب عزیز شروع میکنیم. محجوب جان بفرمایید. درود و وقت بخیر خدمت شما اساتید عزیزم. من یک غزل محاوره‌ای براتون با اجازتون بخونم. من شیرازی هستم، این غزل هم تا حدودی به لهجه شیرازی هست. من فقط عذر میخوام، شعر خودتون هست خانم محجوب، درسته؟ بله بله بله. ممنونم، مرسی، بفرمایید. خواهش میکنم. دلو میخواد اینجا باشی تا تو چیشات نگاه کنم، کبوتر عشق نگاه کنم،
خزون من بهار بشه، ستاره ها نور بپاشن، من بشینم نگاه کنم. دلم میخواد پر بگیرم تا پشت بوم خونتون، برم رو تاق آسمون اسم تو رو صدا کنم. بی تو دلم تو تاریکی تا آخرای شب میره، کاشکی بشه که روز بیاد شب رو ازش جدا کنم. گفته بودم هر جو بری منم میام دنبال تو، چی کار کنم؟ نشد که من به عهد خود وفا کنم. ستاره های آسمون از تو برام قصه میگن، شاید منم یه روز تو رو تو آسمون پیدا کنم. ممنونم که گوش کردید، در خدمتتونم و گوش میکنم. سپاسگزارم از شما. شما دفعه اولی که در انجمن شاعران زنده شعر میخوانید، درسته؟ با این اکانت بله، ولی من با یه اکانت دیگه قبلا چندین تا شعر خونده بودم، هرگر که خب. چون اکانت قبلی من بسته شد، ولی هر جور که قوانینتون باشه من مخالفتی ندارم و در خدمتتونم. دوستان بفرمایید، اگر در مورد شعر صحبتی هست بفرمایید. خسته نباشید محجوب عزیز، درباره کار شما عزیزم، از اینکه از لهجه محلی استفاده کردیم من خیلی خوشم اومد عزیزم. فکر میکنم به وزنم در واقع تسلط داری، یعنی به خوبی رعایت شده توی کار وزن. فقط تو سطر اول و چهارم هر دو از نگاه استفاده کردیم، قافیه نگاه تکرار شده، بعد پیدا هم شده پیدا توی سطر پایانی. من متوجه در واقع مختصات زبان محلی شیرازی هستم، ولی خب شاید یه فکر دیگه ای باید میکردیم به حال قافیه سطر آخر. رویم رفته به نظرم کار خوبی بود. فکر میکنم توصیه‌ام به شما اینه که در واقع درباره این دفعه با همین لحظه درباره موضوعی بنویسین که مثلا عاشقانه نباشه، یه موضوعی که خیلی خیلی توش دست خیلی پیشتر انجام نشده باشه، زنده باشه. سپاسگزارم از لطف و محبتت. خب ممنونیم از شما. جناب علی بفرمایید، نوبت شماست. سلام، خسته نباشید. فقط صدای من رو دارید؟ بسیار واضح و خوب. مرسی، ممنون. من با اجازتون شعر میخونم، یه شعر سپید. خانه که زندان میشد ترانه سر میگرفت، کسی محکم در خانه داد زد باید که سر دادن، باید که افتادن از سر صحنه. و من پیروزم و مست، دیگر مهم نیست بنویسند آن مرد یا آن مرد. انسان که بیوقفه متولد می شد، دکان های حمایت حیوانات صدایشان بلند و صدای پرشه های تهران بیشتر. چراغانی می کنند و شبها دو بیت صاحب تبریزی می خوانند که به پایان می رسد این غم بی پایان. غم مخور. آیه ونیکاد را روی دیوار کوبیدند که مثلا آدم بدین زنده است. شعر می نوشت و از ترس ارتکاب جرم لبش را دوخت. کسی که وقتی در را می بست تنها جنایتش من بودم، من آن مرد را جا می گذاشت. نشه شعرهای قبل و خمار شعرهای بعد. من که داد میزنم نمیکشم، کافیست به تو فکر کنم و قرص ها هر شب هل هل کنان به سراغم میآیند که باید آرام شوی، که باید بخوابی، که باید عمیق تر از پک سیگارت نفس بکشی. آهای دختری که سرنگ خون بازیت را در خانه اجاره ایم جا گذاشته ای. من تکه ای از سنگ قبرت شدم و نامت هر شب اگر بودی، اگر باید عمیق تر از پک سیگارت ادامه می دهم. من اگر تو و چند تای دیگر نبودی، بیشتر از اینها قادر به ادامه دادن نبودم. من واقعا خودم نبودم. توی خیابان کلنجار می روم و داد می زنم، اینطور وقتها آدمی از همه دلش می گیرد
میخوابی از خواب میپرم و گاهی که از تب و عصب لبم ترک بر میدارد داد میزنم دیگر نمیتوانم شعر بنویسم. این آخرین حرف من به زندگی خواهد بود. دیگر نمیتوانم شعر بنویسم. دیگر نمیتوانم. اگر باید عمیق تر از پک سیگار. مرسی که شنیدید. سامان جان صحبتون عزیزم بفرمایید. شما بفرمایید. نه عزیزم شما صحبت تو بکن. علی جان خسته نباشی. من میخواستم یه چیزی بگم در موردی که فعلهایی که آوردی تو کار که زیادن. یه سری جا میتونستی فعلها رو برداری، یه سری جا میتونستی مسترش کنی و اون آخرهای کار آدمی از همه دلش میگیرد. نیازی به آوردن آدمی نبود. میتونستی طبق زبان کار چیزی که تا الان بوده از آدم استفاده کنی. خسته نباشی، روی هم رفته. مرسی، ممنون. علی جان به نکات طبق زبانی سامان جان اشاره کرد. من فکر میکنم شما باید یه مقدارم به طبق فرم روایت توجه کنی، به اینکه چی قراره بگیم، این شعر قراره چی رو در واقع به مخاطب منتقل کنه. و مثلا این شعر به نظر من خیلی طولانی تر از اونیه که در توانش باشه و موضوعات مختلفی توش مطرح میشن. بهتره که در واقع حداقل در ابتدای کار بهتره که آدم تمرکز کنه روی یک موضوع اصلی، روی یک روایت اصلی. بعدا میشه روایت ها رو به هم تنید، روایت های پیچیده تر رو داد، چندین روایت رو با هم قاطی کرد، نتایجشون رو در واقع نشون داد. ولی در شروع کار برای این که در واقع با فرم روایت بهتر آشنا بشی، سعی کن روی یک درباره یک موضوع خیلی محدودتر بنویسی، درباره یک روایت خیلی تر جمع و جورتر در واقع. یک جاهایی هم یک کسی محکم در خانه داد زد، باید که سر دادن، باید که افتادن از سر صحنه. سر صحنه تنها بخش خوبه. شاید خانه اگه داد میزد بهتر بود، هر اتفاق دیگه میافتاد بهتر از اینه که ما برداریم به توضیح بدیم که این صدایی که میاد صدایی کیه، چی میگه و چرا میگه. زنده باشی. هست. مرسی، ممنون. دست شما در نکنم. ممنونم دوستان. من یه توضیح دیگه بدم. دوستانی که هنده کردن، یه در ما میپذیریم اما انگار باگ دارن و نمیتونن بیان بالا. دوستانی هم که شعر در بایوشون نداشتن هنده کردن، دوستان اگر بیان بالا موقع شعرخانی باز دوچار مشکل میشین. لطف کنید شعرتون رو بذارید تو بایو که دوستان ببینن و شما رو بیارن بالا. ممنون. این جلسه 75 و ما هر جلسه هم اینو میگیم، اما یه سری دوستان تازه به جلسه به کلاب‌هاوس پیوستن، شاید بلد نیستن، باید برن در قسمت بایو شعرشون رو کپی پیست کنن توی قسمت توضیحات، اونجا راحت میشه کپی کنن و بذارن اونجا که دوستان شما رو بیارن بالا. ممنونم. رضای عزیز بفرمایید. دولت شما. اجازه است. سلام و درود خدمت همه دوستان عزیز. رضا جان. رضا جان. نه. رضای بالاتر. هنوز دولت اوکی. تام بوده. اوکی. ببا. آره. رضای تام. سلام عرض ادب. رضا هستم. خوشحالم که بار دیگر این امکانو دارم که در کنارتون شعری بخونم. یک کار تقدیم میکنم. امیدوارم که مورد پسندتون باشه. شروع یک شب بعد از شکار آخرین خنده ات، حضور ماه و سنگینی هوا سوار بر هر سؤال و چرا، میان دو تصمیم سخت به گل نشسته ای، بعد از نشستن بر لبت اولین ادعا، چراغ روشن زنگ های تونتون مادرت، فشار دکمه خاموش گوشی از دوست داشتن تمام، قبول کتک بعد از رهایی از دست من،
قارچه تلخترین هندوانه در پشت بام. به چشمهایت نگاه می کنم، به خیسی سرمه برگود نشسته، به پلکهای رو به پایین و ابروی از ترس شکسته، به این که هنوز روزگارت در گذشته جمع بسته. آه می کشم آه، منو رها کنی بانوی ساده دل، یار شو با تنهاییت ساده زندگی کن در این خاک و گل. مرسی که گوشی. رضا جان عزیزم، شما سعی کردی توی قالب عروضی بنویسی؟ جان آقا هومن بسخواهی میکنم، شما سعی کردی کار توی قالب عروضی باشه؟ اصلا آقا هومن واقعا سر در نمیارم از این، علمیشو نمیدونم، فقط من مینویسم. خب فقط از شعر میدونم قافیه چیه و مصرع چیه، فقط مینویسم. من تا از سال 96 مینویسم، شعرهای زیاد اینا گوش کردم، ولی اینجوری نرفتم دنبالش که مثلا یاد بگیرم اینجوری علمی بدونم چی به چیه. خب بعد بری دنبالش عزیزم، شما که داری مینویسی دیگه بعد این کارو بکنی، در واقع به خودت بدهکاری این کارو. شما توی این کار وزن رعایت نکردی، یک جایی مثلا به این که هنوز روزگارت در گذشته جمع بسته، به این که روزگارت در گذشته جمع بسته، مفاهیل و مفاهیل و مفاهیل، بدون کلمه هنوز مثلا اون سطر وزنش درسته، یعنی اینکه یه چیزایی توی ذهنت جا افتاده از وزن، ریتمو در واقع تا یه حدودی میشناسی، فقط باید بری دنبالش. واقعا برنامه‌های مزدک جان رو گوش بده از اول، همه رو دنبال کن، یادداشت بردار، سعی کن تمرین کنی، مطمئن باش به زودی کارای خوب و سالم ازت میشنویم. زنده باش. ممنونم مرتضی برادری. مرتضی جان مایک در اختیار شما. عرض سلام، وقت بخیر خدمت همه دوستان. ممنونم امیر جان. من مرتضی برادری هستم و بار نخستی نیست که در جمع شما عزیزان شعر میخوانم و شعر در بایو من قرار داره. ای چرا کمی آهسته تر، من از گور برمیخیزم، خانه هم مشت گرفتار است، چشمانم سبز می نگرد و خالی را ریشندو پیاله از دور آوردم مثل زبان که به دوستت هام مبتلاست. آهسته تر ای چرا روییده بر گورم، چرا دهیم لبانت صرف از گور برخواستم، تاری دامان چراغم زد، ریشه هایم دوباره می رویند و انگشتانت نتای تنها را امیدوار نگاه داشتند. از دهانم بگو گویای و من سبز زیست نگاهت را، بگو نامم را ای چرا از گور برخواسته، نام تو آواز من است، بنوشانم به آسمان افق گشت تنم، بنوشانم به آشیان، نمیدانم سرنوشت نوشانت را، سرم گور و سرت گور و سراسر. امیر جان با اجازه سلام خدمت دوستان و همه عزیزانی که تو روم هستن. نمیدونم صدام هست یا چون من پور کانکشنم. آره هست صدام.
مرسی مرتضی عزیز، خیلی خوشحالم که بعد از چند وقت ازش کار شنیدم. مرتضی بری اصلا دیگه نیاز به که در مورد کارش بخوای مقدمه بچینی و مؤخره بچینی نداره. فقط یه مثالی رو میخوام برای دوستان روشن کنم. یکی از دوستان جوان یه کاری رو خوندم، فکر کنم علی آقا بود اگرش نکنم، و کاری که آقای برادری خوندن. این یه همیشه یک داستانی بوده از قدیم، از زمانی که شعر آزاد و سپید شکل گرفته، مبنی بر اینکه تفاوت بین نثر و شعر، کجا شعر متن به سمت نثر بودن طعنه میزنه، از کجا به سمت شعر بودن، که حالا وقتی مدرن تر میشه اومده، مدرن تر ها اومدن جلوتر، زیاد توفیر بهش قائل نیستن. ولی اگر یک خانش جداگانه دوستان نسبت به کار آقای برهی داشته باشن، توی فرم، توی فضا، توی زبان خودشون دستشون میاد که چقدر یک کار میتونه توی فرمت خودش فعل هم داشته باشه، فرم کامل یک سطر رو هم داشته باشه، ولی کاملا از فضای نصف فاصله میگیره و یک اتفاق خیلی تاثیرگذاری رو ایجاد میکنه. مرتضی براری حالا با اون قدرتی که روی به کارگیری کلمات و سطرها و زبان داره، همیشه کارهای خوبی خلق کرده، خیلی لذت بردم. فقط این موضوع رو خواستم اشاره کنم، این تفاوتی که بین فاصله‌ای که نثر و شعر هست رو دوستان میتونن با مقایسه با خوانش کارهای برای به راحتی به دست بیارن که چطور میشه اینقدر راحت. نمونه‌های خیلی زیادی هست، امشب چون داریم درش صحبت میکنیم بشه راحت در موردش صحبت کرد و قیاس کرد. مرتضی جان مرسی، خیلی لذت بردم شنیدنش. بسلام برادر محمد جان. خب ممنون هم از مرتضی هم از محمد، لطف کردی مرتضی جان. محمد ممنونم. نوبت با جناب پارساست، بفرمایید. سلام، خسته نباشید، دارم خدمت اساتید عزیزم. با اجازتون یه شعر میخوام تقدیم حضورتون بکنم. صدام که دارید دیگه؟ بله بله، بفرمایید. دختر سرمه با آرزوی نظاره تابوت تومور روحش، رسم شکستن یک تابو در هماغوشی با معشوقه سپیدش در تخت خواب حقیقت گام می گذاشت. ترس ترس ترس، تنش در تنش قطرهای شرم به روی کمر کوفتش مرسیه می خواند. روحش در این ضیافت اشک سرور می ریخت. ترس ترس ترس، پدر استبداد مغز چلیده شدهش را با اصاره اوسیان در هم هم می زد و اکسیر خرافه را نظر خر می کرد. خوش خوش نوای ساز آمیزش با گوش ها تبانی می کرد. پدر صدا را شنید، قلدران آستین هایش را تازد، روی دوزانوی خود نشست، کاسه آب را نوش جان عشق کرد، ذکری خواند، اسماعیل را قربانی کرمهای مخش کرد، به خیالش گردن امید را تا خیر خیر تکه می کند، غافل از آغاز شکستن نهی، سازی نو، حاصل آمیزش. متشکر که گوش دادید. ممنون از شما. پارسا جان، شما دفعه اوله در انجمن شاعران زنده شعر می خوانید، درسته؟ با صفحه خودم بله، اولین بارم هستش، ولی با صفحه یکی از دوستان نمیدونم واقعا جلسه چندم بود که یه بار شعر خوندم. خب پس ما این جلسه از شما میگذاریم که جلسات دیگه با صفحه خودت بیای، بچه ها و دوستان بیشتر با قلم تو آشنا بشن و یادشون بیاد کارهای تو، که بتوانن راحت‌تر و بهتر در مورد کارهای تو صحبت کنن. از جلسه دیگه با همین اکانت خودت که وقتی بیای، بچه ها یادشون خواهد ماند و در مورد کارهای تو صحبت خواهند کرد. ممنونیم از تو. متشکرم. عزیز دلی. رضا جان نوبت شماست، بفرمایید. مرسی. با عرض سلام خدمت عزیزان. بی‌درد پرقو را آغشته به مرکب نکند. درد است که تا شده کاغذ به تبر را به قای موشک ماتم ببرد. مرسی عزیزان.
خسته نباشی رضا جان. این ابتدای متنی که توی بایو گذاشتی باعث شد من یه ذره گیج بشم، پیدا نکنم سطر رو. بی درد پر غور آغشته به مرکب نکند، در دست که تا شده کاغذ به. یه بار دیگه از اول میخونی از این کارو. بی درد پر غور آغشته به مرکب نکند، در دست که تا شده به کاغذ به تبر را به قای موشک ماتم ببرد. بی درد منظورم جناب عزیزی کسی که درد نکشیده باشه از درد نمی نویسه، منظورم این بوده. بله درسته عزیزم، تبر اشتباه نوشتی، به مهم نیست. البته درباره این در واقع نسبت به کارهایی که من تا حالا ازش شنیدم این خیلی جمع و جورتر و این حرکت کردی مثلا همون شعر کوتاهی که ما همیشه در واقع توصیه میکنیم بچه‌ها در ابتدای کار روش تمرکز کنن. این کارت خیلی از این کارت خیلی خوشم اومد. بخش دیگه‌اش این که حالا وقتشه که به زبان فکر کنی عزیزم، ببرد نمیدونم نکند. چرا به زبان امروز نیست؟ انگار که با انگار که این یک بیتی پاره پاره شده از یک مثلا کتاب قدیمی. آغشته مرکب نکند کلن یه رویکرد زبانی که ما الان دیگه ازش استفاده نمی کنیم. مثلا آدم بیبره به زبان سعدی مثلا که تبله و چی؟ منت خدای رو از دواجل که طاعتش موجب نعمت است و به شکر اندرش مزید نعمت. یا چون تبله قاضی، چون تبله میان توی اون در واقع شیوه زبانی که ما اون موقع توی زبان در واقع زبان کهن ازش استفاده میکردیم. فکر کن چطوری میشه همین مفهوم رو در واقع بدون در واقع با زبان امروز اجرا کنی و بدون در واقع توضیح دادن این که حتی بدون این که توضیح بدی بی درد کی بی درده. شاید کافی باشه که خود با خود قلم و پر و کاغذ در واقع بشه تفاوت اون که می نویسه و اون که نمی نویسه در توضیح داد. به این موضوع سابی فکر کن عزیزم. مرسی جناب عزیزی. خب ممنونم بهار قزلدو، مایک با شما عزیزم. سلامت باشین. سلام عرض میکنم خدمت تک تک دوستانی که میشناسم و ارادت دارم خدمتشون. من یک شعر کوتاه میخونم. با جلدی تهی بی هویت تر از همیشه، پوستمان طرف اتاق افتاده، با تمام آدم های خیابان معاشرت میکنم. همه خودشان را جا گذاشتند، همه پوست کندند. به نرفته ها سوگند خواهم رفت از خود، از خودم که بیرون بزنم به پوستم میرسم که پر از توست. مرسی. توی خانشی که داشتید فکر کنم اون همه دوم رو چسبیده به سطر بعدی خوندی، حالا این توی تختی بود، ولی در کل خیلی جالبه برای من چون تا قبل از این کارهای کلاسیک خوبی از بهارشته بودم که دوست داشتم و میشنیدم و کارهای آزادش کشیدم. خب نسبت حالا میدونم که زمان زیادی هم نیست که داره آزاد مینویسه، اینها خیلی روند خوبیه. مرسی ازت. خیلی حالا میگم خیلی جا میشه جلوتر خیلی بیشتر در مورد کارها صحبت کرد، ولی خب با توجه به روندی که کارش سرفته بود. مرسی. ممنونم محمد. خسته نباشی بهار جان عزیزم. دبری ابتدای کارت فکر میکنم دوچار این در واقع مشکل شدی که یک موضوعی رو نکنه مخاطب نفهمه. مثلا با جلدی تهی بی هویت تر از همیشه، پوستمان طرف اتاق افتاده، تهی پوستمان طرف آن طرف اتاق افتاده، به نظر من همه اون سه سطر رو به دوش میکشه، به خاطر اینکه توهی و بی‌هویت جلد. من پوست رو در واقع انتخاب کردم چون تو سطر پایانی از پوست استفاده کردی. با تمام آدم‌های خیابان، با تمام آدم‌های خیابان معاشرت می‌کنم، همه خودشون رو جا گذاشتند. شاید به شیوه دیگه میشد در واقع
اجرای زبانی رو میشد به شکلی تغییر داد که به این شکل نثر مانند نباشه این سطر. در معاشرت با همه خیابان‌ها آدم‌ها خودشون رو جا گذاشتن یا به هر شکل دیگه حداقل یکی از فعل‌ها رو حذف می‌کردیم. پوست کندند، این نگاهی که در واقع به پوست کردی و پایان بندی کار رو من خیلی دوست داشتم. پوستم که پر از توست. فقط فکر میکنم توی نیمه اول کار یه ذره بیشتر میشد در واقع کار کرد، میشد مقدار دقیق تر تصاویر رو ارائه کرد. زنده باشی. سلامت باشین، قربون شما برم. به روی چشم. ممنون بهار جان از تو. نوبت با سلامت عزیز دل. سپیده جان بفرمید. سلام، عنوان کار هست بیهودگی. متلاشی در هوای خفگی وقتی جاده ها تنفس سکون باشد. مثل زمان دست می کشم از درخت می گفت. سپید جان خسته نباشی عزیزم. کار شما از نظر زبانی داره به اون چگالی میرسه که در واقع درباره صحبت میکردیم. فقط فکر میکنم یه مقدار بیشتر جا داشته این کار که یک مفهومی بهش اضافه بشه، یک مفهوم ازش کم بشه. ما متلاشی بیهوده‌ای رو به عنوان کار دوست نداشتم، به خاطر اینکه لو میده در واقع موضوع اصلی کارو. شاید متلاشی بهتر بود، میرفت به جای عنوان. بعد هوای خفگی و تنفس سکون، بعد بذل زمان، سه تا در واقع ما سه تا اضافه داریم اینجا. هوای خفگی از همه معمولی تره، ولی تنفس سکون خیلی به نظرم عمیق تر اومد. شاید به همین دلیل، شاید وقتی جاده ها تنفس سکون باشند، بسل زمان دست میکشم از تو. فکر میکنم اون سطر اول فقط متلاشی اگه میرفت توی عنوان و در هوای خفگی کلن حذف میشد، به خاطر اینکه ما حالا گذشته تضاد بین خفگی و هوا که خیلی سادش میکنه اضافه رو، باعث میشه که موضوعی در واقع اضافهی باشه که به ذهن خیلی ها میرسه و اگر نرسیده باشه شبیه خیلی اضافاتی که از تناقضات معنایی میسازیم. به همین دلیل تنفس سکون خیلی به نظرم عمیق‌تر و با ارزش‌تر اومد. جاده ها تنفس سکون باشند، این سکون و جاده ها که در واقع برای حرکتن بیشتر در واقع با هم توی فرم با هم کار میکردن، زمان هم همینطور، و درخت که اصلا حرکت نمیکنه بیشتر از همه. اون وقت متلاشی هم شاید میتونست در واقع همون مفهوم بیهودگی رو در واقع مفهومی مشابهش رو بزنه، متبادر کنه. زنده باشه. خیلی ممنون. خب ممنون سپیده جان. عرفان نوبت با شماست، بفرمید. سلام و وقت بخیر. به پیکاری که جز مردن ندارد حاصلی رفتیم، به دنبال سگ چوپان به دام قاتلی رفتیم. تمام عمر خندیدند و گریاندند چشمم را، ولی ما دیر فهمیدیم به حج باطلی رفتیم. خدا قیمی شد از چشمای خونبارت، ولی بازور برای حفظ آزادی به جنگ گازهای فلفلی رفتیم. نگاه تلخ و بغض‌آلود سربازای اجباری به من فهماند هر دو سوی این میدان به گای کاملی رفتیم. بزن تیر خلاصم را برادر جان که دستور است، تمامش کن، فقط این را بدان که ما دلی رفتیم.
عرفان جان خسته نباشی عزیزم. عزیزم یه سطری از کار از وزن خارج شده، خدا قیمی شد از چشمای چشم. یه بخشش این که در واقع یه جایی از کار زبان نوشتاره و یک جاییش زبان گفتار، مثل چشمای چشما نمیتونست باشه و برای حفظ آزادی به جنگ گازهای فلفلی رفتیم. نگاه تلخ و بغض‌آلود سربازای اجباری، مفایلون مفایلون مفایلون، توی اون سطر مثلا برای حفظ آزادی به جنگ گازهای فلفلی رفتیم کلن خارج شدی از وزنی، ارکانش بیشتر از اونی که باید باشه. بزن تیر خلاصم را برادر جان که دستور است درسته، تمامش کن، فقط این را بدان که ما دلی رفتیم هم درسته. خدا قیمی شد از چشمان خونبارد ولی بازدور. فکر میکنم فقط تو همون سطره. به من فهمان هر دو سوی این میدان به گای کاملی رفتیم هم همینطور، اونم باز از وزن خارج شده. کار رو واسطه بلند بخون سطراش رو برای خودت و بعد ببین که کدوما در واقع توی اون ریتمی که از پیش تعیین کردی جا نمیگیرن. فان جان من فکر میکنم شما خیلی پیشرفت خوبی داشتی، به جز دو مصرع جایی از وزن خارج نشدی و علاوه بر این که حالا اون دوتا ایراد وزنی رو اگر برطرف بکنی شاید سالم میشه، به لحاظ زبانی و به لحاظ مفهومی هم چند قدم آمدی جلوتر. این خیلی خوبه. فقط یک کوچولو دیگه وزن رو روش تمرکز کنی دیگه شعر سالم می نویسی و همه چی اوکی میشه. دمت گرم، خسته نباشی. امیر حسین فرمینی، مایک با شما. امیر جان من یه موضوع هم بگم. عرفان جانستی وارد گوستم، یه موردی که من هر موقع که هم سعی میرم به دوست بگم، روی نوشتار هم روی نویسی هم این مقدار دقت کنیم. بغض‌آلود یا بقیه مورد رو روی درستشتن کلمات، حالا توی سرعت شاید توی تایپ اینها را اگر تویم دقت کنیم خیلی خوبه. مرسی ازت. هومن جان بگو شما چیزی میخواد. نه از فقط تایید کردم. ممنون. آره این درست نوشتن خیلی مهمه و فکر میکنم ما تو همین مکالمه های روزانمون تو چت و من خیلی این قضیه رو خود من سهل انگاری میکردم روش و همینجا از یه جایی به بعد برام مهم شد و حتی بعضی موقع تو در مورد کلماتی که شک دارم بدون لکنت میام از وحید پورزاده میپرسم که آقا این درست نوشتن این کلمه چطوره و فکر میکنم خیلی مهمه این قضیه که باید جدی بگیریمش هممون. امیر حسین فرمهینی نوبت شماست. سلام خدمت همه دوستان، سروران گرامی، سلام خدمت امیر اخوان عزیزم. یک غزل تقدیمتون میکنم. مثل آن کوهی که رودش سر به دریا میگذارد، مثل آن کوهی که رودش سر به دریا میگذارد، هر کسی در قلب من باشد مرا جا میگذارد. هیچ کس در این جهان تنها تر از من نیست، حتی سایم شبها مرا با درد تنها میگذارد. خانه غمهاست انگاری دل ویرانه من، میرود دردی و درد دیگری پا میگذارد. استرابی دائمی دارد دلم، دنیا همیشه پاسخ امروز را در مشت فردا میگذارد. راست میگویند شاید زندگی زیباست، اما چشم بارانی مگر شوق تماشا میگذارد. مرسی. امیر حسین جان خسته نباشی. در مورد استفاده از ردیف
پیشنهاد میکنم فعلا این کار رو انجام ندی، چون زمانی که دارید از ردیف میگذارد استفاده میکنی تمرکزت میره روی این که ویت بعدی چی باشه. و شروع کار شما که با مثل بود، مثل مانند زبانتون به سطح میاره، همین دیگه، خسته نباشید. من فکر میکنم که با غزل خوب و یه دستی رو بودیم، یعنی و این بحث همیشگی که البته انتظار داشتم هومد جان بیاد و بگه غزل ولی تو آمدی، اما من فکر میکنم با غزل خوب و یه دستی رو به رو بودیم و این شعر یک بار دیگه قبلا هم خونده بودم. اگر دوست دیگه صحبتی نداره بریم نفر بعدی. بله امیر جان، منم اتفاقا لذت بردم از غزل. امیر حسین جان، کار شما در واقع توانایی هر کاری رو در انجام قالب داری، در واقع نشون میدی با کارت که میتونی در واقع به هر شکلی با قالب کار کنی. این نکته هم که در واقع سامان جان پرید گفت، در واقع من باش فکر میکنم موافقم، به خاطر اینکه فکر میکنم در واقع قد شما بلندتر از اینه که همه سطرها درباره گذاشتن چیزی باشه یا انجام کاری باشه، به خصوص ردیفایی که فعل در واقع هستن باعث میشن ما مجبور بشیم دائم دور بزنیم روی یک مفهومی و درباره مثلا گذاشتن، تنها گذاشتن، جا گذاشتن، فردا گذاشتن. من توی این کار توانایی شما رو از نظر فنی به عنوان یک غزل سرا میبینم به روشنی، تا خب شاید حالا سلیقه شخصیمه که فکر میکنم اگر امتحان کنی و یک کاری رو بدون ردیف بنویسی یا با یک ردیف بنویسی که مثلا فعل نباشه، یک ردیف کوتاه‌تری مثلا چون که اگر را یا هر کلمه دیگه که اتفاقا بتونه سطر رو بیشتر به هم وصل کنه تا اینکه کار رو به فرم مستدیر برسونه، اون وقت کار بسیار بسیار بهتری ازت میشنم. ما اینجا وقتی راجع به کار بچه ها حرف میزنیم با توجه به واقع شناخت و درکی که از تواناییشون داریم حرف میزنیم و امیدوارم دلخور نشی عزیزم، به واقع به نسبت توانایی که از سراغ داریم انتظارمون بالاست. زنده باشی. مرسی، خیلی لطف کردی. هومن جان، من یه نکته رو میتونم اضافه کنم؟ امیر جان دوستان بگو، شام بگو عزیزم. من نمیخواستم شعر بخونم ولی اتفاقا برای همین شعر اومدم بالا. من واقعا لذت بردم. ببینید اتفاقا همین که میگذارم خیلی محدود میکنه شاعر رو، خیلی دست شاعر رو میبنده و بعد توی این محدود عذر میخوام اگر صدام قطع شد، اگر شما توی این محدودیت بتونی درست استفاده بکنی از این محدودیت و در عین این دستبستگی یه چیز زیبا خلق بکنی، به نظر من ارزش کارتو بیشتر هم حتی میکنه. اینی که حالا لزوماً استفاده نکنیم، گاهی وقتا اتفاقا ردیف به چالش کشیدن شاعره و اگر بتونه از این چالش سربلند بیرون بیاد، قدرت کارش رو یه جورایی اون گردن کشی تو شعرش رو نشون داده به نظر من. البته بازم این نظر شخصی منه، نظر دوستان ممکنه متفاوت باشه. بله شهرام جان، به همین دلیله که ما میگیم توانایی رو توی امیر حسین جان میبینیم، چون از پس کاری برمیاد که هر کسی از پسش بر نمیاد. در واقع منظور من دقیقا همین بود. خب اگر قرار باشه، در واقع بستگی داره که منظورمون از نوشتن متن چیه، نشون دادن تواناییمون توی استفاده از قالب یا سخنوریه یا اینکه رسیدن به شعره. منظور من در واقع این بود که این توانایی مثلا توی کار محمد حسین جان ثابت شده الان دیگه، و به خصوص مثلا با یه همچین کاری. حالا دیگه شاید بهتره که به متن به مثابه در واقع متن نگاه کنه و نیازی نیست در واقع که به ما نشون بده غزل سرای تواناییه، چون ما اینو همین حالا هم میدونیم. زنده باشه. از
ممنون از همگی. شاهین جان نوبت شماست، بفرمایید. سلام خدمت همگی، صدای من هست؟ بله بله، خوب و واضح. شعر من پانویس داره، اگه اشکال نشه باشم پانویس رو بخونم بعد شعر رو. دو تا کلمه من استفاده کردم توی شعرم که اسم دو تا کتاب مختلف. یکیش کتاب مجموعه شعر خودمش، مجموعه ترانه استاد شعر فیشر آباد. نبودش بود و فیشر آباد را شهر کفن کرد، با چشمانی که نخواند و چاره نرسید به دست. چهارها حال نمی پرسند از تلفن، بیقرار مانده گوش های نگران که دیگر نیستند. جارو کشید بر قرص ها که پج مردند، مردند در فکر توسی. گلو خوابید میان تنهایی و پلک ما پرواز کرد. ببین ولگردی حالم دارد چراغی گذشته را می شود. چون بعد از نرسید به دست ها رو میخونی، اون اولیش چیه؟ چارها؟ چارها چهارها حال میپرسن از تلفن. متاسفانه فکر صدا رو من ندارم، من متوجه نشدم. چهارها حال میپرسن از تلفن. هومن جان صدای تو هم خیلی ضعیفه. بهتر شد صدا؟ الان عالی. بله شاهین جان، فکر میکنم اون سطر رو محمد جان به خاطر این پرسید که منم اون سطر رو چهار راه ها خوندم و به نظرم خیلی تصویر زیباتری بود. حالا که چهار هاست واقعا دیگه اون ارتباط قبلی رو باش ندارم، متوجه نیستم در واقع به چی رفرنس میده. درباره کلیت کارت بگم، شما توانایی خیلی خوبی در تصویرسازی داری و در اون در واقع همون ارتباط یافتن میان عناصر ظاهرا ناهمگون و نامرتبط، که این در واقع این شاعرانگی رو من تو کار شما میبینیم. یه جایی فکر میکنم باید بیشتر به زبان دقت کنی، مثلا پلک ما پرواز کرد محدودتر از پلک پرواز کرده. بعضی وقتا آوردن یک کلمه ای باعث میشه که ما تصویر رو از اون که هست هم از اون که هست یه مقدار کوچولوتر کنیم، خاص‌تر کنیم. حالا یه وقتایی تعمد داریم توش، یه وقتایی نه، فقط در واقع عادت زبانیه یا اتفاقیه که موقع نوشتن میفته و تو ادیت باید بهش نگاه کنیم. سقف از سقفمان خیلی به نظر من در واقع وسیع‌تره، به خاطر اینکه به سقف‌های بیشتری اشاره میکنه. پلک هم همینطور. مثلا روی این در واقع صفت این تملک، این که ما در این در واقع فارسی کلن یادم رفته، نشانگان تملک در واقع مثل مال ما، من، مالم، مان و غیره، باید یه مقدار در واقع بیشتر دقت کنیم که باعث نشه که کار از عمق و از وسعت تصویر کم بشه. درباره چهارها شاید نمیدونم، خودت شاید لازم باشه توضیح بدی. فیشر آباد همون اولش من دقیقا متوجه نشدم که رفرنس به چیه و به چی اشاره میکنه. بقیه کار رو من دوست داشتم عزیزم، زنده باشی. آها، یک کلمه هم، حال نمیپرسند از تلفن، حالی نمیپرسند به نظر من بهتر بود. زنده باش.
جناب عزیزی، هومنجان من یه موضوعی رو حالا قبل از اینکه شاهین جان بخواد توضیح بده، من خب به خاطر اینکه خیلی هم قبلا روی این قضیه صحبت کرده بودم با تو، با حتی یه بارم فکر کنم با امیر صحبت کرده بودم، اینکه یه بحثی رو در مورد ارجاعات برون متنی، حالا میگم وحیدم هست، وحید پورزاره که خب خودش هم صاحب نظر تو این بحث تئوری، دوستان این ارجاعات برون متنی خیلی اوکی همه ما توی کارامون داریم، مثلا تو کار آزاد، ولی ارجاعات برون متنی که داره میاد باید توی کار تبدیل به بدنه ای از کار بشه. دو شما پانبنی که فیشر آباد یا اون چیز دیگه مجموعه، یعنی من باید یک ذهنیتی از کتاب فرزین پارسیکی های عزیز مجموع ترنش داشته باشم یا از کتاب خودت داشته باشم تا بتونم این شعر رو برای خودم رمزگشایی کنم، اونم توی شروعش که وقتی دارم وارد کار میشم. خیلی شاعرای بزرگ از خود شاملو گرفته که خب دیگه سرآمد شاعرای سپید، تا شاعرای دیگه‌ای که هستن، این ارجاعات برون متنی رو وقتی وارد کارشون میکنن تبدیل میکنن به بدنه کار. یعنی شما دیگه نیاز نداری بری یک فرهنگ لغات، یک فرهنگ تاریخی، یک موضوع تاریخی رو بری ببینی به چه شکله که حالا بیا، چون ذهنیت باید داشته باشی. ولی وقتی اینجوری میشه به این محدودتر میشه، حوزه مقدار به هم ریخته‌تر میشه. اگر فیشرآباد برای من توی شعر تو یک منطقی قرار میگرفت، یعنی تو به شکلی کار میکردی با توجه اون آبادی که انتهاش داره به شکل یک منطقه بود، شاید برای من هر دو گانگی رو داشت، یعنی هر دو بچش کرد. این ارجاعات برون متنی رو اگر بشه موردش، حالا نمیدونم قبلا صحبت شده تو این چیزی، موضوعی رو بذاره و من در موردش کنم، یا دوست برای یه بار کلا میشه تو این مجموعه بحثش کاملا بحث در موردش صحبت کرد، ولی شاید هم صحبت شده من در جریان نیستم. این خیلی موضوع مهمی از توی کار دوستان، این نشستن و استفاده درست ارجاعاتی که استفاده. ممنون شاهین جان، چیزی میخوای بگی سعی بگو که ما وقتمون ببخشی شرمنده، من اینو سریع توضیح بدم. من این روی این شعر خیلی یعنی چیز بودم، شک داشتم که بخونم اینجا، چون که این شعر رو من مثل یه عموم نوشتم که تازه فوت شد و یه اتفاقاتی افتاد که مربوط به این شعره که بخوام خیلی توضیح بدم گلش مک گل شعر رو توضیح بدم. ولی خب فیشرآباد و شهر کفن، آخرین باری که من رفتم خونهشون کتاب واسه شون که بردم، این دوتا کتاب بود واقعی که جسد از خونه داشته می آوردیم بیرونم روی میز بود، خاطر همین این تو ذهن من اومد. ممنون و همو عزیزتونم شاد و درامش بشه. مهکان جان نوبت با شماست، بفرمایید. سلام به همگی. کاروان حباب روانه پهنه پرواز می شد و من در آن اندوه تکراری وداع در گسل مهر و ماه حبس شدم. روی بوم آسمان انگار به اجبار ماهی کشیدم به رنگ تو. دریا وسیع بود به وسعت کرانه من تا کرانه تو، اما به تنگنای تنگ غمگین بودی. حرف به حرف دلکش را ترانه می کردی، نفس می کشیدی و به انبوه حباب اندوه بازدم. این شکاف سینه را یک دم، فقط یک دم دیگر تا بیاور. قرار آخرین هوای تو باشم، آخرین نفس، نه. این غم را به رقص، به ساز موج، به تمنای ابر، فریاد نه، پولک بزن. پاکی نقش ژرف شیدایی را به تن من، به تن تو، یک شبی که من هم شنا کنم، اگر ماهی زنده باشم.
من یه سوال، حالا این معمولا این سوالا بیاد درست نیست پرسیدن، میتونم بپرسم چند وقت دارید مینویسید؟ مهکان جان چند وقت مینویسی؟ من معمولا این سبک نمی نویسم، کلاسیک بیشتر می نویسم، ولی به طور کلی 2 ساله که جدی دارم دنبال میکنم. دوستان بفرمایید وقتمون کم، ورود کنید اگر نه بفرمایید. مهرگان عزیز، عزیزم، به نسبت کاری که ازت دیدم تا حالا این کار حرکت به سمت جلوه مسلماً. معلومه که شما این مقدار شعر خوندی و کار کردی، هنوز هم باید توی زبان کار کنی، توی این زبانی که الان توی این کار داری حبس نشو، به شروع کار دقت کن. کاروانی از حباب روانه پهنه پرواز می شد، شعر رو اینجوری شروع نمی کنیم ما. کاروان حباب، پرواز کاروان حباب، همه تصاویر 3-4 سطر اولو میشه توی 3 کلمه در واقع خلاصه کرد. مهر و ماه همینطور، آوردنشون دنبال هم باعث میشه که کار به سمت کلیشه بره. در کسل ماه مثلا خیلی بهتره. بعد فرم کار خیلی دوست داشتم، ماهی شدن رو، پایان بندی رو، شنا رو، نفس رو، شکاف سینه رو. فقط فکر میکنم باید توی زبانش، زبان کار بعدیت تجدید نظر کنی، یه مقدار جسورانه تر با زبان برخورد کنی عزیزم. نه ترس از اینکه شاعرانه نشه. زنده باش. ممنون. هوشنگ دلاوند عزیز بفهمید. هوشنگ جان میشنوی. سلام و عرض ادب خدمت همه عزیزان. همه جان صدام هست؟ آقای ورده هست واضح. من کار آزاد تقدیم میکنم خدمت همه دوستان. طبق عادت هر شب سه کدوین خوردم مریم، هر شب از پذیرایی صدای سه اسب 20 ساله می آید و دختری که روی پل بافته‌ای به خانه نرفته است، نه برگ از درخت می افتد نه سنگ در آب، شیشه مو برداشته یا پل شکسته است. ذهنم را پاک می کنم، موریانه کلبه را تا ته جویده است، ساعت روی 8، من روی تخت، تو توی عکس خوابیده ای و خیال تکان خوردن نداری. تنها با سه اسب که هر شب با اتاقم می آیند شیهه می کشم، انگار 20 سال است در دلمان قند آب کردن، آب از آب، برگ از درخت، تو از روی پل تکان نمی خوری. صبح قاب را باز می کنم، از ما 5 نفر هر که مان را تیر خلاص بزن. مرسی. مومن جان صدا نداری. اون بود جناب دیوارون که شعر میخوندن. نه هوشنگ قبلا هم شعر خونده اینجا. مومن جان دوستان قدیمی ما. بله جناب دیوارون ممنون از کاری که خوندین عزیزم. من فکر میکنم شما باید توی زبان یه مقدار در واقع روی زبان یه مقدار تمرکز کنید. طبق عادت هر شب سه کدوین خوردم مریم، و شب از پذیرایی صدای سست به 20 ساله میایم و دختری روی پل یافته‌ای به خانه نرفته است، نه برگ از درخت میافتد نه سنگ در آب. ما با بافت زبانی یک نثر روبرویم، در حالی که کار به شدت شعره از نظر در واقع، از نظر فرم، از نظر روایتش، فرمش، نگاهش، تصاویرش. فقط در واقع عنصر زبان باعث میشه که ما دائم تصور کنیم که با یک متن نثر شاعرانه طرفیم تا با یک شعر.
فکر میکنم بخش اعظمی از این در واقع مشکل رو میشه با حسب قرینه لفظی افعال یا استفاده از مصدر یا اصلا به کار نبردن فعل و گذاشتن در واقع تصاویر که خود به خود تصاویر اتفاق بیفتن به جای اینکه ما به تعریف کنیم که اتفاق افتادن برطرف میشه. زنده باشی. از ممنونم. میریم سراغ نفر بعدی. خانم لادن بفرمایید. سلام و عرض ادب خدمت بزرگواران. صدامو دارین؟ صدا بله واضح صداتون هست، بفرمایید. متشکرم. غزلی دارم که ممنون میشم نقدش کنید. باغ سبز چشم تو چشمک پرانی میکند، در سیاهی نگاهی خوش زبانی می کند. فال من مهتابی است اما درون شام تار، چشم پروین هم در آن سو درفشانی می کند. این خروس بی محل غماز خو دل را ببین، ساز خود را کوب کرده سرگرانی می کند. مرغک بیچارم کنج قفس جا مانده و در درون سینه‌ام هی نوه خانی می کند. ای دل شیدای من قصه نخور، آرام باش، روشن از چشمم ز او پادر میانی می کند. سپاس که شنیده. شما باز چندم اینجا شعر میخونید خانم لادن؟ من بار اولم هست. خب ما از جلسات دیگه در خدمتتون هستیم و جلسه اول ما فقط میشنویم که با قلم و شخص آشنا بشیم و جلسه دیگه حتما در خدمت شما هستیم طبق اصل برجمان. ممنون از شما. از جلسات دیگه در خدمت شما هستیم. ممنون از شما. خواهش میکنم. وحید جان پوزای سلام. سلام ارادت، شبتون بخیر. من یک کار آزاد میخونم، کارم توی بایو هست، دوستان میتونن در موردش اگر که بحثی هست صحبت کنیم. چنان دکمه ای چسبیده به سینه، چنان هویجی که برف را آدم میکند، چنان بگو سلام که سرما بخورد صدات، همانم. برف اگر نوت باشد، انگشتات خط حاملی است که در هوا رهبری می کند. ارکستری از فاصله ها منگار. کلید خانه در جیبم، کلید سل در صدام، کلید برق اما خاموش است. بزنم به سیم آخر، صدای بم بدهد دیوار، فرو بریزد روی سرم و تلویزیون هی بگوید روی گسلیم، هی بگوید و هی آنتن برود، های های گریه کنم بعد، های های بخندم بعد، بگویند دیوانه ای بعد، واقعا دیوانه شوم بعد، بریزم توی کوچه بعد، بروم زیر ماشین بعد، بگویند مرده بعد، واقعا بمیرم. چقدر بد دارد کسی که قبل ندارد. چنان سطلی از زبال خوشاب و رنگ، چنان گربهی معطل از بوی خوب و بد، چنان ساعتی از رنگ آسمان که شب نیست و نروز، همانم. ارکستری از فالشی هامنگار، آنی که آن ته دارد میخندد، گندی زده حتماً که فقط رهبر می داند و بعد نوت سکوت را یادآوری می کند. متشکرم که شنید. مرسی بایی جان. مرسی مثل همیشه. مرسی. دو تا موضوعی که البته که صحبت کردن در مورد کار وحید که حالا بماند داستانهای خواست خودشو داره، من فقط می خواهم یه نگاه کارگاهی داشته باشم بهش. دوستان اگر
کار رو به نگاه ببینن، همیشه توی مباحثی که توی کارگاه اتفاق میفته، توی تئوری اتفاق میفته، اینکه شاعر باید بتونه از بار کلمات به شکل‌های مختلف استفاده کنه، یعنی اون کلمه رو به شکل‌های مختلف بتونه از اون بارش تهی کنه، اونقدر که دیگه من مخاطب یا من کسی که به عنوان دارم به دید کشف دارم به این شعر نگاه میکنم نگم یه همچین اتفاقی را میتونست از این کلمه خارج کنه. تو این کار کلید توسط شاعر به شکل‌های مختلف در جای خودش در فرم و اون ساختار کار به خوبی اومده، ازش استفاده شده، به خوبی اومده، اتفاق افتاده، فقط به صرف اومدن نیومده. با این کلیدی که در جیبه، کلید صلح در صداش تا آخر میاد بازی میکنه. حتی شما تو اون های گریه و های خنده این ادامه این کلید رو داری. و جالبه که در ادامه که میاد پایین تر و حالا این باز این اتفاقی که توی این کلمه توی این کاربرد این کلمه رقم میزنه میایم پایین تر داره به جای میرسیم و بعد میگوین دیوانه ای. حالا این ور رو کار نیست چون وعید اونقدر شسته رفته مینویسه تو نمیتونی کار چیزی رو بهش اضافه و کم کنی، مطمئنا اونقدر خط میزنه که بتونه ساختار خودش رو ایجاد کنه. قبل از اینکه به سطر بعد بگوین دیوانه ای برسید، قشنگ اون جریان دیوانه بودن رو توی ذهنت داری ترسیم میکنه. از هی بگوید و هی آنتم برود، های های گریه کنم بعد های های بخندم، تا اینجا دقیقا اون روایت دیوانگی به نوعی مجنونی و شیدا بودن توی ذهن من مخاطب خلق شده که بعد میرسم به ساعتی که بعد بگوین دیوانه ای بعد واقعا دیوانه شدم بعد بریزم توی کوچه. تمام این جنون رو توی این کار از پیش از این که به سطح دیوانه برسه شاعر خلق میکنه. میگم اگر یه نگاه کارگاهی به کار داشته باشی خیلی از اینجور اتفاقات رقم میخوره. شاید توی هر کاری نتونی تو این رو تاکید کنی که چنان انقدر تکرار بشه. مثلا خیلی جاها مطمئنن ضربه خواهد زد به کار تکرار به این شکل. ولی خب خدمتتون عرض کنم که توی این کار تمام تکرارها توی تمامی سطرها کارکرد خاص خودشون داشتن. مثل همیشه تشکر میکنم باید واقعا از شنیدن شعرات لذت میبرم. ببخشید اگر زیاده گویی کردم. بسیار زیبا بود وحید جان، زنده باشی عزیزم. متشکرم، مرسی. ممنون وحید جان، ممنون که آمدی و شعر خوندی برام. سعید ترک نوبت با شماست، بفرمایید. مایک زدم، ببخشید. بگو من ندیدم مایکتو نیما جان. یه دقیقه سعید جان اجازه بده. آره بگو نیما. خواستم به وحید جان بگم اون قسمت اگر رو من دوست نداشتم. برف اگر نوت باشد کاش این اگر نبود و انگشتات خط حاملی است. اون استم دوست نداشتم، یعنی احساس میکنم یه جوری یله هست، یه چیزی بین اتفاق و توضیح گیر کرده اینجا این پاراگراف، این بنده. همین، مرسی، ممنون. وحید جان چیزی میخوایی بگی؟ نه مرسی، مرسی، ممنونم. مرسی از تو. سعید جان بفرمایید، نوبت شماست. سلام، صدای من هست؟ بسیار واضح. سه تا کاره به ترتیب میخونم. تو را چگونه و کجا پنهان کنم وقتی از نگاهم به مشام همه بوی تو میرسد. خاطره ای وزید چای سرد شد، روی خطوط تیر برق گنجشک ها جمله شدند به خانشان و در شهری که موش های فاضلابش از آدم هاش خوشبخترند غربت را معنا کن. خیلی ممنونم. صدا خوبه بچه ها؟ آره خوبه. آلی سعید جان، کار دوم من خیلی دوست داشتم.
کار اول رو، کار اول سوم برگشته به اون، به همون شیوه استفاده از در واقع به ساختار دستوری نصر روی خطوط تیر برق. خطوط تیر برق به نظرم بهتر بود سیم‌های برق باشه که روشن‌تر باشه شاید تصویر. بعد گنجشک‌ها جمله شدند. خب جمله گنجشکان بر سیم‌های برق بخوانشان، اون وقت ما فعل بخوانشان رو بیشتر در واقع درک می‌کنیم که موش‌های فاضلا بشه آدم خوشبخت‌ترن رو باز بیشتر درک می‌کنیم. یه جایی که نیاز هست به این که ما از ساختار دستوری نصر استفاده کنیم، از کار در واقع سطحش و بقیه کار متفاوت میشه. گذشته از این که از توصیف هم یه مقدار دورتر میشیم و به سمت در واقع اجرا میدیم. اگه مثلا خود گنجش کار روی سیم باشن، بهتر از این که ما بگیم جمله شدن روی سیم. کار اول هم، کار اول رو فکر نمی کنم کارش میشد کرد از نظر زبانی به خاطر فرمشه. درباره کار سوم فقط این نظر رو داشتم عزیزم. زنده باش. سلام به همه. سعید جان منم یک نکته میخواستم در مورد کار سومت بگم و مورد استفاده از ضمایر متصل هست. نه چه ضمایری که به فعل، به فعل میچسبن چه به اسم ها. ببینید این ضمایر در اینجا در سه سطر متوالی استفاده شدند اگر اشتباه نکرده باشم. با یک این ضمایر میتونن به راحتی حذف بشن و هیچ علی هم در شعر به وجود نیارن، در حتی رساندن معنایی که مد نظر توه، در رساندن تصویری که میخوای بسازی. ولی از اون طرف سکته در خواندن ایجاد میکنند، موسیقی شعر رو از اون روانی خارج میکنند و به موسیقی ضربه میزنند. اگر فرض کن که به همین شکل بخوانیم که من گفتم، گنجشک ها جمله شدند بخوان، و در شهری که موش های فاضل ها از آدم ها خوشبخت ترند غربت را معنا کن، میبینی که آسیبی نمیزنه و روانتره و البته به نظر من موسیقی درونی بهتری و بیرونی بهتری هم داره. موفق بشی. من یه سوال از وحید داشتم مربوط به شعر قبل، میتونم بپرسم الان امیر؟ من سوال جام خیلی زمانمون کمه، بذار برای اتاقای بعدی. ما هفت نفر جلوم. یه سوال بگو بگو بپرس، خواهد کوتاه باشه. ممنون. نه دیگه نمیپرسم آقا، مؤدبانه گفتی نپرس، بعدم از خودش میپرسم. مرسی. آره خب ما تو بعدها میتونیم راجعش صحبت کنیم، ما هفت نفر رو داریم جلومون و زمانمون هم کم. ممنونم از تو شفیق، نوبت شماست، بفرمایید. سلام علیکم، خسته نباشید. دو تا شعر، یکی کوتاه یکی بلند، اجازه بدید. شفیق جان یک کدومشو انتخاب کن و اون رو برمید. یکی یک سطر بیشتر نیست قربان، یه بند فقط. در داد و گرفت زمانه، شعر کالا، عشق کالا، موسیقی کالا، ایمان کالا، انسانیت کالا، ادب کالا، همه چیز کالا. فلسفه باد کرده است، همه چیز یک مت دارد، تمام واحدا به دلار، حتی ختم عابران جهان. هنر برای هنر خواب میبیند، دکارت، پیکاسو، بتوون، حافظ اختلاسگران تاریخ هند. چندی نقدن. دومی هم اجازه بدید. فریب تلخ و گزنده، آوار زلزله بود، نگاه ها شیشه‌ای، دستان خالی، باز در مسیر، در کمین باد. متشکرم که اجازه دادید امیر آقا. ممنونم از شما. ممنونم از شما. خسته نباشه شفیق عزیز، من دیگه هر بار عادت کردم صدامو بپرسم. صدا خوبه دوستان؟ بله اگه نبود میگم من. بله شفیق عزیز، کار دوم به نظر من خوب بود، ولی کار اول
این تکرار کالا قد لازم نبود. در داد و گرفت زمانه شعر، کالا، عشق، موسیقی، ایمان، انسانیت، ادب، کالا، حتی همه چیز هم لازم نبود. فکر میکنم باید به این که در واقع همین بحثی که دوستان درباره تکرار تو کاره وحید جان کردن، باید به این دقت کنیم که این تکرارها در واقع میصرفه به نفع شعر یا به ضرر شعر. اسامی هم که آخر کار اومدن، دکارت و پیکاسو و بتهوون و حافظ، شاید مثلا دو تاشون کافی بودن برای آبران. در واقع تمام واقعیت به دلار تصویر زیبایی بود، اما ختم آبران، ما درباره عبور از جایی چیزی نگفتیم توی کار. باید رفرنس به فرم روایت مقدار دقت کنیم که درباره چی حرف میزنیم. دقیقا همه کار درباره حداقل اون روایت، اون موضوع، حول محور اون موضوع یا موضوع هایی باشه که در کار استفاده میکنیم. زنده باشه. یه توضیح کوتاهی بدم. منظور از اون ختم، همه چیزا به دلار ختم میشود، ختم آبران جهان منظور در گذشتگان هم با پول حل میشود، برای اونم پول میگیرن از من. منظور ممنون از شما. جناب بیانی بفرمایید، نوبت شماست. سلام عرض کردم خدمت همه اساتید و حضاری که در پایین هستن. یه غزل ناقص رو خدمتتون ارائه میدم. یا رب این قوم چه بد عهد و سیه کردارند، به غلط در نظر خیش چه حق پندارند. واعظ و شیخ که در حیل رقیبند به هم، چه نظر افکنی از ریشه ریاکارانند. جام می بین که چو آینه زلال است به رنگ، آه صد آه که این طایف صد الوانند. گل این قوم ریایی که ملک دوش ببرد، چو به ابریق ریاضت همه دجالانند. در تزویر و ریا باز بود در مسجد، ورنه مستان غزل خان ز ازل پاکانند. تشکر میکنم از وقتی به من دید. ممنون از شما آقای بیانی. شما موفق شدی از پس وزد بر بیایی، اما مشکل قافیه دارید. یعنی شما غزل نوشتید، بعد کردارند، پندارند، ریاکارانند، تا اینجا قافیه درست، بعد یهو میشه الوانند، دجالانند، پاکانند. این مشکل قافیه است. یعنی شما باید اگر میخواهید غزل بنویسید تا آخر پنج بیت رو مختوم به الف و ر بنویسید، ولی شما قافیه رو تغییر دادید. هیچ مشکلی نداشت اگر در ادامه کار مثلا قافیه رو تغییر میدادید، مثنوی میکردید و بعد حتی با مثنوی هم تموم میکردید، اما چون در پنج بیت نوشتید، این مشکل قافیه هست و این رو باید برطرف کنید. الان از پس وزن بر اومدید و وزنتون سالمه، فقط مشکل قافیه داره. یکم رو این چیز رو اینها دقت بکنید، دیگه غزلتون سالم میشه، بعد میتونیم سر مسائل بعدی با شما در مورد زبان، فرم و چیزهای دیگه صحبت بکنید. ممنونم از شما عزیز دلی. تارا جان کسایی بفهمید. سلام و عرض ادب خدمت همه دوستان. من کاری که داخل بایو هم هست تقدیم دوستان میکنم. بال بزن پروانه، بال بزن. هزاره هاست خواب گرد خیال خیشم، بی اثر انگشتت پریدم که پر می شود هر آن مزار خالیم از برگ های زیتونی که کلمه نشدند بر پای کبوتران لال. سقوط به زندگی چنین بود، جا مانده از منی نبوده، خال کوب پاهای وامانده، دست های بی پر، چشمکی حواله الله کرده نکرده بر سرند شعور واژه ها میمویم، میمویم و به خوابی دیگر پل میبندم، به باوری کشنده تر از هر باور. بال میزنی پروانگیم عود میکند.
بفرمایید دوستان. تارا جان خسته نباشی عزیزم، درباره کار شما زبان خاصی داره کار، یه جورایی میشه گفت زبان شما نیست، زبانی که ما اصلا تو شهرسپید باهاش سر و کار داشتیم تو دعوای قبل، اما از نظر در واقع نگاه، تصاویر، فرم روایت و اینا کار خیلی کار خوبیه. فکر میکنم باید شما روی زبان تمرکز کنی، به تکرار در واقع دقت کنی، به استفاده از افعالی مثل میمویم، افعالی که با خودشون نشانگان زبان کهن رو به همراه میارن، همین دیگه. فکر میکنم فاصله چندانی ندارید با این که به در واقع زبان خودتون برسن. زنده باشه. ممنونم. سلماز جان نوبت شماست، بفرمایید. درود بر شما، شبتون بخیر باشه. از نردبان که پایین آمد، سلول‌های خاکستریش سقوط کرده در دهان. به انزوا رسید ذهن خالی از سربازش، قاضی مبتلا به جنون. ممنون. سلماز جان خسته نباشی عزیزم، ببخشید من با عجله صحبت میکنم. درباره کار شما نسبت به کارهای قبل باز هم فکر میکنم خیلی بهتر شده. فکر میکنم یک باید اون بازنگری اساسی که درباره زبان گفتم رو شما انجام بدی. به عنوان مثال با از نردبان که پایین آمد شروع میکنیم، در واقع مثلا این ستینگ کارمونه، بس سلول‌های خاکستریش سقوط کرده در دهان. اگه سلول خاکستریش یک راست توی دهانش بود، ما همون سقوط رو میدیدیم از مغزش توی دهانش اومده و به انزوا رسید. چرا احساس میکنی حتما باید فعل به کار ببری یا باید توضیح بدی؟ قاضی مبتلا به جنون میتونست قاضی جنون باشه. فکر میکنم کار رو باید بذاری زمین و تک تک اوراقش کنی، ببینی ستون فقراتش کدوم کلماتن، کدوم مفاهیمن و کدوم کلمات رو میشه روش سوار کرد و کدوم ها فقط باعث میشن که کار ضعیف‌تر بشه. زنده. ممنونم. دو نفر دیگه در لیست ما هستن. غزل بارانی بشتر شما عزیز. غزل جان مایک داری. سلام به همگی، شبتون بخیر. من حقیقت اومدم یه تو نکته بگم که یکیش رو به خودت گفته بودم، میشنوم دوستان رو. یکی این که بسته بین که یک مدت کوتاهی کار کرده باشیم یا بلند باشیم رو در نظر نگیریم، چون ممکنه اون شاعر یا اون کسی که تازه کار هست بعد از رفتن در راه ها و مسیر ها با گذشت زمان، از اینکه شما چیزی میدونستید و یکم در حقش میشه گفت کوتاهی کرده، دلگیر میشه. و یکی اینکه این ارجاع خارج از متن رو هم باز کنیم برای دیگران، باز این امر مشتبه نباشه، برای اینکه اووردن کلمه‌ای بیرون از متن ممکنه اشتباه باشه و اینطور کم کم شاید این باب باز بشه، کارها خالی میشه. یعنی شما اگر هیچ تصویری هم از بیرون نیاریم و فقط در خود کار ما خلاصه بشیم، این ممکنه این ذهنیت رو ایجاد بکنه که ما فقط باید از یک سری کلمات محدود استفاده بکنیم. خب این رو یکم بیشتر بازش بکنیم. من دقیقا با صحبت‌های شما هم راستام، ولی خیلی کلی گفتید و این باز نشد. شرایطش چیه و چطور شاعر میتونه برخورد بکنه با این؟ مرسی محمد جان که در موردش صحبت کردیم. ممنون. من فکر میکنم محمد جان با توجه به زمان اجازه بدید این رو تو جلسات دیگه راجع بهش صحبت بکنیم، یا تو یک شنبه های بعدی حتما هومن جان و شما بهش بپردازید،
هیچ مشکلی نیست. ولی غزل جان اگر امکان داره برای ما یه شعر بخون، شعر بشنویم از تو و کم کم دیگه چون زمانمونم رو به اتمام است یه شعر بشنویم از تو، یک نفر بعد از تو، بعد یکی از مدیران شعر میخونه و بریم به سمت بستن اتاق. یه شعر برای ما اگر ممکنه بخون. بذار یک کار میخونم نسبت به در شعر بودنش که شک دارم، ولی یک کار میخونم که نسبت به کارهای دیگه هم یک مقدار کوتاه‌تره چون وقت هم نداری شما. پنجره سلول بست مسلولی که سرفه را پهن باریک دیالک تیک نزن پلک پرنده تورت پولک است روی آینه انسان زدگان طعم پررنگ در آستین میبارید. می تپیدم به در به دیوار می تپیدم که پنک پلنگ پنجه کنده از پیلت در ماست بر ابن پتو طهارت می ریخت پریروز را. پیک هشتم از پوکه های قیری در تحقیق مالول پاک کننده با آب و ریحان تا فضول الحکم آدامس مر باد می کند از کدام جهنم در رکم خونه ها دیما کبریت چکانده در لسه ی لخت که بر ریل ریخت لکه های گوشتم از چرخ در تاریخ. تو تالیتر هستی یا تالیور؟ او ما نیست ما اویم انارشیسم. مادر بزرگ به چیست میگفت؟ میگفتم بلشویست. میگفت لباسشویی قد آدم را آب میکند اما بوی من عمیق تر است. پر رو لتی ریای گرسته برگی سملتی علم الحسنای شلوارلی برالی بچرخیم؟ بچرخ میچرخم بچرخ میچرخم از پونه سیاهی خشک با دندان زرد ته سیگار است در پستو روح بدبخت حواسش دودی میدود بدو بدو به دنده ها به دوده ها به دوست در پتوی پوست بچسب به صورتت که چیزی قرازه در من رشد میکند. پسر پروستاتیه پروسه کباب پستان در فرم که متن رنده شد در حلقم ترکی. پنجره آرام پنجه آرام پنک آرام پرس پوست پرنده دیگر پرنده نیست پرده روی کنده است پرده روی کنده است. مرسی که شنیدید. ممنون. و چون میدونم اولین بار که تو انجمن شاعران زنده شعر خواندی به رسم انجمن، فقط شعر تو شنیدیم و لذت بردیم. از جلسات دیگه دعوت میکنیم که حتما کنار ما باشی و تو مباحث و شعر خوانی شرکت کنی و ما استفاده کنیم. ممنونم از تو. حامد جان به عنوان آخرین نفر که روی استیج شعر میخونن شعرشون نوبتشونه. حامد جان هستید؟ جناب حامد اگر صدای منو میشنوید و مایکتون باز نمیشه یک بار از اتاق خارج شید و دوباره برگردید. یه چند لحظه اجازه بدید. خب الان مایکتو باز کن آمد جان. بله فقط یکم بلند شد. سلام علیکم امیر اخوان عزیز. شب همگی بخیر. ببخشید من توی خیابونم، اگه صدای ماشین و اینو میاد عذرخواهی میکنم. بعد دانستن این که بدبخت هستیم، اما دانستن این که بدبخت هستیم عظمت دارد. بلز پاسکال. ما انقدر معمولی هستیم که هیچ کس برای من ترمز نمی زند. ما افتادگان درون سطل زباله، ما بدبوها که آخری ما از تأسفهای نانوایی، صدای من به شاطر نمی رسد چه برسد به آقای مدیر بانک ملت شعبه گاز. خاک بر سران تاریخ جمعی از ما بودند که لو رفتند کشیده شده از درب روبروی شهرداری تا ساختمانهای نیمه کار بر پشت وانتی اسقاطی. ایستاده ایم آنطور که جوجه کلاغان در انتظار غذایی ایستادند. پس قسمتان می دهیم دستی از جانب شفاعت نازل کنید شما وزین‌ها که محترمید درون مرکب‌های زرینتان بر ما که پیاده‌ایم و خاک هر روز ما را تیمم می کند در هنگامه مبارزه با صفر شیش. سلام سلام.
صدای مرا از رادیو مرکز رشت میشنوید. درود گیلانی های غیور، کوشا، بانشاد. سلام داف های با حجاب مکانیکی، خالی کنید کول پشتیتان را که از شما فرجی است بر آنان که از شدت خستگی روزی چند وعده پاره می شوند. در تراکم اتوبوس های بیارتی، ساکنان پلاسیده آخرین حرکت، تیشرت آدیداس اورجینال 15 تومن می فروشید. خریداری شده ورودی ساغری سازان، چند قدم آن طرفتر شفاعت. ببین از خوابهایشان صدای بیل می آید. ببین که و چیزی جز این ببین نداشت که خوابش برد. سیگارهای نیمه شب رویاهایی بودند که هرگز به آنها نرسیدیم. حکمی زنیم ولای قدم هامان به فرداهایی فکر می کنیم که هرگز امروز نمی شوند. وقتی که از اتاقش بیرون آمدم فهمیدم کارخانه دارها برایشان مهم نیست 50 کیلو سیمان دیسک دارد. آنها هم که به دیسکو می روند و با دیسک های دیجی یو دب دب را با حرکات باسن هماهنگ می کنند. من فکر می کنم اینجا همه چیز بوی جا به جایی می دهد. از اساسیه منزل گرفته تا پاکت‌های پول زیر میز، روی میز، جلوی دوربین. در اخبار 23 خبرنگار گفت چند نفر داشتن سمت دیزین می‌رفتند که چند نفر دیگر که داشتن سمت دیزین نمی‌رفتند را نمی‌بینند. اجساد شناسایی نمی‌شوند، فریادها شنیده نمی‌شوند، اما دوربین‌ها همه چیز را ثبت کردند و فردا روز دستگیری از مستمندان است. برنامه شب شما برنده همه قرعه کشی ها، مناقصات و مسابقات شدید. چه حسی دارید؟ هیچی. و هیچش مرا پریشان کرد. خیلی ممنونم وقت دادید. ممنون حامد جان. خوشحالم بعد از مدت ها اینجا دیدمت و از او عکس نشناختم. جالب اینجاست که از او شعر شناختم. یک شنبه های از جلسات دیگه، یک شنبه ساعت 9:30 در کلاب هاوس. ما هر هفته ساعت 9:30 به وقت ایران تحت همین کلاب و انجمن شاعران زنده جمع میشیم و شعر میخونیم و راجع به شعرها هم صحبت میکنیم. ازت دعوت میکنم که از این به بعد یک شنبه ها باز هم همراه ما باشی. خب من از همه دوستان ممنونم. محمد گنابادی میخواد برای ما یک شعر بخونه. محمد رو بشنویم تا ببینیم چی میشه. محمد جان مایک در اختیار شما. مرسی. من یک کار قدیم میخونم. خروج اضطراری قدم های دورتر پاییز، طعم منتظر قهوه‌ای است جایی از محاوره کوچه. و تو به شیب از دهانت افتادهی سرد به چرخانی مسیر پیاده در بلد بغلت که سرخ خورشید بالا آمده از پس لبهای زنی بود وسط لکنت کوچه‌ای از آن سر محاوره. دیدنی جامانده از طعم تازه هر صبح میز پای سیر بعدی تر را کشانده بود در هیاهوی از نفس افتانه افتادی موهای خرمایی که آن طرف میز بیا با رقصیم دست فرو رفته در عقربه های حرف درد پرنده های دری بود در معماری داخلی دوستت آرم هنجری که تفنگش مسیر جمجمه را خوب تر بلد بود به چرخاند به خود استرای پاییز پای جماندن سایه آن طرف میز بیا برقصیم در معماری جمله‌ای که جمجمه تفنگش درد میکشد از سر دیگر کوچه در سرخی لجنت دوستت دارم منتظر که دیر برسد شاید بعد از حالا در چرخ شهره به انحراف عقربه ها و خورشید بالا طرف از پس سرخی مصری زن بیا برقصیم اشتهای نبودنت به ترس. ممنون هومن جان، چیزی میخواستید از دوست دیگه ای از مدیران منصور، علی، سامان، مروش برای ما شعر میخونید؟
هر کدوم از دوستان یک نفر دیگر رو میتونیم بشنویم. خب پس من یک کار محاوره میخونم و بعد اگر اجازه بدید و جلسه رو تموم میکنیم. کار تازه نوشتم و براتون میخونم. به فنا رفته های تاریخیم، با دوتا چشم ورقلنبیده وارثان عذاب و بیخوابی، نسل توی خودش تمرگیده، نسل بغض و سکوت و پژمردن، نسل تنهای تو خودش مردن، نسل از سایه ها کتک خوردن، دهه شصتی های ترسیده، نسل توی خیابونا هیون، نسل درک کثیفی بارون، نسل پشت مصیبت ها پنهون، کی کجا کی شبیه ما دیده، نسل کشف دوباره اتانول، نسل رویای سکس با الکل، نسل اول تا آخرش در کل روی آینده خودش ریده. ما تو بنبست ذهنمون گیریم، ما خریدار قفل و زنجیریم، ما تو اوج نفهمی میمیریم، باورامون فسیل و گندیده، ما نماد حقارتیم انگار، جزئی از یک حماقتی منگار، غرق توی کثافتی منگار، به سیاهی و جهل چسبیده و همین تموم دنیامون که بریده دیگه نفس هامون روی سقف امید و رویامون. دیکتاتور ایستاده شاشیده. من جان، من چه هم تقدیم به شما ممنون که شنیدید. ماه ما بودید و نمیدانم صدای من به شما واضح میرسه یا نه. یک شنبه ها ساعت 9:30 به وقت ایران کلاب دیالوگ انجمن شاعران زنده منتظر شما هستیم. هومن جان جلسه در اختیار شما. من خداحافظی میکنم. امیر خان، من یک پیشنهاد داشتم. امیر خان اگه اجازه بدید، من معتقدم اگر بشه امکان داشته باشه شعر برگزیده جلسه را انتخاب کنید در جلسه، که این باعث میشه که مشتاقان زیادی بیان جلسه. باشه، من قبلا این کار میکردیم و حتما هومن جان رو انتقال میدم و دوستان تصمیم میگیرن و در جلسه بعد اگر چیز بود اجرا میشه. هومن جان من دیگه مایکم رو میبندم و در اختیار شما جلسه. زنده باشی امیر جان، قصد باشین همگی. من فقط خواستم بگم یک برنامه ای رو محمد سنگستانی شروع کرده توی یوتیوب به اسم تاریخ شفاهی غزل، که داره با بچه های که کار غزل کردن در واقع مصاحبه میکنه. یکی بگم بچه هایی که علاقه دارن غالبای عروضی و کارهایی که توی فضای در واقع غالبای عروضی شده، اگه بخواستم گوش بدن. خسته نباشین همگی، شب همگی بخیر.